به نام خدا، اسقرزاده هستم با یک فیلم آموزشی جذاب دیگه و کاملا متفاوت در خدمت شما عزیزان دل خودم هستم. خب بریم سراغ چارت طلا در تایم فریم 5 دقیقه و روز دوشنبه و سه‌شنبه، روزی که بالاخره بعد از چند روز درجا زدن در تایم فریم های بالا و مدام چنج آف کارکتر در تایم فریم های پایین تر ما، که به هر حال با شما عزیزان به اشتراک میذارم که ممکنه سوال خیلی شما از عزیزانم تو این حالتهای مارکت باشه. ببین دوستان، امروز میخوام یک مقدار متفاوت درباره چارت طلا صحبت کنم و بیایم با هم دیگه واقع بین باشیم و اینکه من همیشه اصرار دارم به شما عزیزان میگم که بزرگواران بیش از 2 تا ترید در روز نداشته باشید. اگه 2 تا با سود بسته شد، سومی رو انشالله امید خدا میتونید با یک ریسک بالاتری برای خودتون ترید داشته باشید. خب دوشنبه اول صبح همونطور که مشاهده میکنید از 2940 میریزه به 2920، 200 پیپ میریزه اول صبح. دوباره مجدد 200 پیپ میاد بالا. من اصلا کاری ندارم که آیا میشه این ریزش ها، این سودها رو در ادامه با یک سری ستاپ ها، کندل استیک، با هر چیزی فرقی نمیکنه، با عرضه و تقاضا میشه گرفت نمیشه گرفت. من میخوام فقط با استراتژی کندل به کندل به شما عزیزان آموزش بدم و اصلا کاری ندارم به این موارد. فقط میخوام با این استراتژی تو این 2 روز که مارکت اینقدر نوسان داشت، ما کجاها میتونستیم ورودهای خوبی داشته باشیم و اصلا میتونستیم ورود داشته باشیم یا نه، یا بازم مارکت رو رها میکردیم. وقتی 200 پیپ میریزه، 200 پیپ میره بالا، ما طبق استراتژی خودمون میریم جلو. خب اینجا یک چنج آف کارکتر داشتم، یک سقف و کف فرضی برای خودم در نظر گرفته بودم. همونطور که اینجا مشاهده میکنید دقیقاً میاد و اینجا ببین دوستان، دقیقاً میاد و یک ایندیوسمنت برای من بلا فاصله، یک ایندیوسمنت کندلی بعد از یک چنج آف کارکتر واسه من ایجاد میکنه. این ایندیوسمنت من میاد پایین میره بالا. دوستان که تازه به جمع اضافه شدن حتما از قسمت پلیلیست کانال 6 قسمت ابتدایی رو مشاهده کنند و ضمناً کانال اینستاگرام و لینک شد در کانال تلگرام قرار دادم، حتما عضو بشید، حمایت کنید. ممنونم، تشکر مثل همیشه. خب همونطور که اینجا مشاهده میکنید من اینجا ایندیوسمنت دارم، دوباره قله بالاتر از قله قبلی ایندیوسمنت آپدیت میشه و اینجا ایندیوسمنت من تاچ میشه و یک سقف ساختاری مجدد که بالاتر از سقف قبلی و خودش هم هست به من میده. اینجا میشه نایه پی آی من، خلاف روند منم میشه و وقتی که میاد توی قسمت پی آی دوباره مجددا اینجا میاد سقف رید میکنه، من به شما پیشنهاد میدم ببینید وقتی میاد سقف رید میکنه، پی آی من چیکار کرده؟ رید کرده. این پی آی خلاف روند ماست. خب حالا یا میگیریم یا اصلا نمیگیریم، هیچ ایرادی نداره. حالا من اون نکته رو واسه اون دسته از عزیزانی میگم، زمانی که در تایم فریم 1 دقیقه بارها خدمتتون عرض کردم، به خاطر اینکه ریسک ریوارد های خیلی خوبی داشته باشید، نواهی باید در تایم فریم بالاتر شما رسم بشه، چون ما مولتی تایم کار میکنیم. این 2 تا ترکیب 2 تا تایم فریم بهش میگن مولتی تایم. من تایم فریم 5 دقیقه و 1 دقیقه کار میکنم. اگه در 5 دقیقه به گره معاملاتی بخورم، یک شیفت میدم میرم تایم فریم 15 دقیقه و اونجا تکلیف خودم رو مشخص میکنم. خب اینجا نگاه کنید دوستان، من در تایم فریم 5 دقیقه هستم و دقیقاً در تایم فریم 1 دقیقه میام و میبینم در 5 دقیقه اینجا سقف‌ها رید شده، استاپ های پشت نایه پی آی من جمع شده. دیگه درباره رید کلی ما توضیح داریم خدمتتون. وقتی پرقدرت میاد یک کفی رو میشکنه، این خودش یک علامتیه. چرا علامته؟ کاری نداره، شما خودتون اینجا نگاه کنید دیگه، اینا قلقه های گرفتنه ها. خوب نکته رو بگیر، خوب نگاه کنید دوستان عزیزان و اون دست از عزیزانی که خب شاید با تعداد کمی ویدیو دیدن، سریع سوال براشون پیش میاد که چجوری نقطه ورود کنیم. حتما بیاین تمام مثال ها رو نگاه کنید. من توی هر مثال یک نکته ناب به شما عزیزان گفتم. اینجا نگاه کنید وقتی داره میاد، این که آخرین سقف منه، پس شکست این کف ها در اینجا به درد من نمیخوره. اگه کفی هم داشته باشه، زمین که هیچ کفی هم اینجا شکسته نشده و اینجا دوباره قیمت میره بالاتر از قله قبلی، یک کف جدید واسه من ایجاد میشه، میره بالا میاد پایین، یک کف دیگه برای من ایجاد میشه. اینجا تازه در دل نایه پی آی 5 دقیقه من در تایم فریم 1 دقیقه یک کف شکسته میشه. همینجا برای من چند تا سوال ایجاد میشه.
آیا از قرضاده اگر این کف تو دل نایه پیایی نبود اینجا بود ورود کنیم؟ اگه این کفو شکست، ببین دوستان، من خودم به شخصه همیشه به شما عزیزان توصیه میکنم اگر کف شما خیلی دورتر از نایه پیای 5 دقیقه بود ورود نکنید. اگر هم کردین میشه ورود پر ریسک، ظرفیت ضررش رو به جون بخر. اما بذارین ستاپ به درستی شکل بگیره. اولین کفیه که بعد از این همه رشد، از اینجا نگاه کنین دوستان، از اینجا قیمت داره میاد بالا. کدوم کف اومد شکست؟ ببین این یک کف، ببینید این حالا اینجا باز دوباره که میره بالاتر یک کف دیگه میاد میسازه. اینجا باز دوباره اینجا مشاهده کنید، ببین هنوز هیچ کفی واسه من نشکسته. ببینید پس وقتی که یک کفی میاد برای من پرقدرت، بعد از این همه صعود، بعد از این همه خستگی در روند صعودی، یک کفی رو پرقدرت میاد میشکنه، پس یکم اینجا باید مشکوک بشم. آقا اینو شکست، باشه. دو تا حالت داره، یا همینجا ورود میکنیم، استاپ رو میذاریم بالاتر از این شادو یک مقداری، حالا من همیشه گفتم 5 پیپ بالاتر بذارید، حالا یا اینکه نه وایسیم دوباره این لگ بره بالا، ببینیم آیا واقعا این شکست واقعی ما بوده یا نه. اگر رفت بالا این سقف رو دید با بدنه شکست، دیگه این شکست از بین میره فعلا برای ما. اما نه، اینجا هم رفت دوباره چیکار کرد؟ حتی بهش نرسید دیگه. من در این نکته که بارها تو فیلم شما عزیزان توضیح دادم خدمتتون. بعد دوباره مجدد میاد یک کف دیگه، حالا اینجا که بالاتر از این نرفته، میاد اینو پرقدرت دوباره میشکنه. پس اینجا داره من نشون میده که من میتونم وارد معامله بشم. حتی شما از همین لگ آخر که داره میره بالا، اگه پرقدرت دوباره برگرده، شما همین جاها در تایم فریم 1 دقیقه راحت میتونید وارد چی بشید؟ بگید معامله بشید. و یک معامله تیپی، چون خلاف رونده. من همیشه گفتم در راستای روند تیپی 2 رو بگیر، در خلاف روند تیپی 1 رو بگیرید. حالا ما اینجا آیا ما تیپی 1 میداد یا نه؟ ما اینجا استاپ مثلا میخوردیم. من همینجا هم بذارم، این بالا هم بذارم برای شما عزیزان. اینجا نگاه کنید راحت. من خیلی ورودمو پایین‌تر گذاشتم دیگه، پایین گذاشتم. خوب این شکست رو بررسی کردیم که آیا شکست خوبه یا نه. این تیپی 1 رو راحت به شما میده، راحت، چون خلاف رونده، راحت به شما میده. حالا این یک ورود. بریم جلوتر. من اینو بیارمش. خب اینجا نگاه کنید دوستان، بریم سراغ ادامه ماجرا. پس این اولین ورود ما در روز دوشنبه ساعتهای 11 ظهر هست، نه ساعت 2 صبح، نه ساعت 5 صبح، دیگه ساعت 10:30 هم که دیگه لندن هم بازارش باز شده. دوباره میاد بالا BOS میزنه. ببین خلاف روند خیلی مهمه برای شما عزیزان، باید تاییدیه زیادی ازش بگیریم، خیلی مهمه. ببین اینجا به BOS زده میشه، دوباره من لو میده، دوباره باز میاد پایین و اینجا من چنج میده. این چقدر نوسان شدیده. این مارکت داره میگه آقا من کلی نوسان دارم، اینجا یک نوسان، اینجا یک نوسان. حالا این نکته خیلی جالب، من ستاپ های دیگه هم به شما عزیزان آموزش دادم داخل همین کانال، با شما عزیزان به اشتراک گذاشتم. برید اون ستاپ ها رو نگاه کنید، اینجا چرا من BOS داشتم، چرا اینجا BOS نداشتم؟ اینجا رید شده و این سقف من از اینجا منتقل شد به اینجا. خوب نگاه کنید، از همینجا منتقل شد به اینجا، بعد اینجا شد BOS من و اینجا میشه کف لوی من. حالا من علامت گذاریشم انجام میدم که شما در جریان باشید. خب اینجا BOS زده شده، هیچ تاییدی هم به ما نمیده، یک راز همینجور BOS و بریک بلاک رو میشکنه، کف رو میشکنه، چنج آف کاراکتر میده. خودتون نگاه کنید. خیلی وقتا یک تریدر، چرا ما میگیم آقا ستاپ های دیگر هم یاد داشته باشید، بعضی روزا بازار مارکت به این شکل میشه. من این ریدو دیگه پاکش میکنم که شما از آن دیگه اذیت نشید. خب اینجا نگاه کنید، من فقط یک کف میذارم این صفحه اینجا انتقالش بدم که به درستی کار انجام شده باشه. این یک واگرایی زده شده، یک واگرایی.
بارها گفتم این واگرای من مختص خودمه، هیچ جا نیستش، برید پیدا کنید. اینجا نگاه کنید دوستان، یک واگرای خیلی عالی بهتون آموزش دادم. اینجا سقف اول منه، یه خط عمود رسم کنید. درباره بیت کوین هم صحبت کردم، لینکش هم گذاشتم، برید نگاه کنید. و زمانی که بیت کوین روی 100,000 خورده‌ای بود براتون تحلیل گذاشتم و گفتم تا کمر واگرایی احتمال اومدن داره، نگفتم باید. هیچ وقت من کلمه باید رو استفاده نمی‌کنم. گفتم میتونه اصلا نخرید، ولی این کلمه رو گفتم نخرید. اینجا نگاه کنید، الان طلا رو ان شاءالله در جلوتر در بلند مدت براتون تحلیل میکنم. این کمر واگرایی منه، ببین این کمر واگرایی منه عزیزان. این دقیقاً چنج میزنه، از هم کمر برمیگرده میره بالا. اصلا ما میگیم اینا رو هم نمیخواد بگیریم. اینا نکاتیه که من دوست دارم. کار ترید کار خیلی هوشمندانه ایه. یعنی مثل شما عزیزان باید از یک ذکاوت و هوش خاصی برخوردار باشید که همتون هستید. اگر اصلا سراغ این کار نمی اومدید، مطمئنا اینها رو در ادامه روند بعد از دیدن این ویدیو این نکات رو یادداشت کنید، خیلی به دردتون میخوره. شما از همین کمر واگرایی میتونید به عنوان یک نواحی بسیار مهمی استفاده کنید. من این رو بارها داخل ویدیوها با شما عزیزان به اشتراک گذاشتم، اونم با همین واگرایی که من خدمتتون دارم عرض میکنم. حالا اینجا چنج آف کاراکتر داد، خب اینجا دوباره اومد بالا، باز با بدنه چنج آف کاراکتر داد. حالا که اینجا چنج آف کاراکتر میده، دوباره روز دوشنبه تو یک ساعت خیلی خوب بریم ادامه ماجرا. خوب نگاه کنید دوستان، اصلا ما اونا رو هم نگرفتیم. اومد اینجا چنج آف کاراکتر داد، بعد من اینجا حالا چون چنج نزولی داشتم اینجا ایندیوسمنت هم بوده که وقتی میاد تاچش میکنه لوی من میشه اینجا، که بچم میاد دیگه میزنه و اینجا باز دوباره میشه لوی بعدی من. حالا من دیگه اینا رو رسم نکردم که میدونم همتون اینا رو دیگه بلدین. حالا اینجا نگاه کنید دقیقاً، من این خط چی رو پاک کنم. اینجا نگاه کنید دوستان، یک ناحیه بریک بلاک واسه من اینجا رسم کرده. این رسم بریک بلاک منه. همیشه هم با رنگ آبی نشونش دادم، بریکر بلاک. اینم ناحیه ایندیوسمنت منه در روند، چون دیگه روندم سعودی شده، یا از ایندیوسمنتش برمیگرده یا از بریک بلاک یا از پی آیش برمیگرده. روند من سعودیه. همونطور که اینجا مشاهده میکنید دوباره میاد استاپ های پشت بریک بلاک رو جمع میکنه، همینجا که دارم خدمتتون عرض میکنم. دوباره میریم در تایم فریم 1 دقیقه. خوب نگاه کنید، این دفعه دیگه در راستای روند داریم وارد معامله میشیم، در راستای روند. ببین من اصلا جایی که چنج زده مارکت رو رها کردم، دقیقا میاد استاپا همه رو قشنگ جمع میکنه و یک سقف واسه من چیکار میکنه، اینجا میشکنه. خوب نگاه کنید دوستان، یک سقف، ببین این دیگه من راحت دارم بهتون میگم دیگه، یک سقف میاد شکسته میشه و بعد میره بالا. حالا شما خودتون اینجا نگاه کنید، من اگر همینجا وارد معامله بشم استاپام یکم حتی پایین هم تازه میام میذارم. خب حالا خودتون نگاه کنین، الان تا همینجا اگه بخواد بیاد تا همین سقف قبلی خودش هم بیشتر نمیخواد بذارید. تا همینجا تیپی دو در راستای روند، تیپی 2 داد بهتون یا نداد؟ ببینید تیپی 2 راحت بهتون میده، چون در راستای رونده. قرار نیست ما توهم قیمتی بزنیم و باهاش حالاها بریم. این یک تیپی 2، اون یک تیپی 1، در کل میشه چی بچه‌ها؟ میشه یک تیپی 3. کار دیگه ای کردم من، تازه من بماند اون واگرایی رو نگرفتم، ارزم به حضور شما تو کمر واگرایی وارد بای نشدم، همه اونا رو کلا به لقاش بخشیدم. فقط خواستم بگم آقا ببینید این همین روزهایی که بسیار بسیار مارکت فراوان میاد برای من و شما چنج آف کاراکتر میزنه. خوب نگاه کنید اینجا دیگه چون ایندیوسمنتی تاچ نشده، اینجا دیگه بی او اس ندارم. این سقفای من سقفای کندلیه. تازه نگاه کنید تا کجا رفته، خودتون نگاه کنید. تیپی 5 رو هم میاد میده. ما تازه میگیم تیپی 2 تا این سقف بیشتر نمیخواد بگیرید. ببین تیپی 5 تازه بهتون میاد میده. اینم هیچ، همون تیپی 2. اینجا 2 تا نقطه ورود داشتم. پس ببین 3% توی یک روز، روزهایی که تازه مارکت نه به کف و سقفای من و شما احترام میذاره، چون نوسان قیمتی زیاده. ما نباید بگیم ای بابا چرا در پی آی قیمت نیومد. من همیشه گفتم عزیزان مارکت چرا نداره، باید نداره، مارکت میتونه، احتمال داره. تمام دنیا دارن توش ترید میکنن.
چقدر این استراتژی باید ناب باشه، عالی باشه که شما حداقل ساختار مارکت رو تشخیص بدید. هر شکستی BOS نیست عزیزان من، هر شکستی BOS نیست. این شکست کندلی منه، این شکست ساختار منه. اینجا میام شکارش میکنم، باهاش میرم بالا. تمام. داستان مارکت به این شکله. دوباره میاد پایین چنج آف کاراکتر میزنه. ببینید میاد چیکار میکنه؟ چنج آف کاراکتر میزنه توی نایه بریک بلاکش، جواب نمیده، برمیگرده. ایندیوسمنت جواب نمیده، برمیگرده. کاری ما بهش نداریم دیگه. ساعت 10 شب که من نمیخوام دیگه ترید داشته باشم، تو یک نوسان قیمتی افتادم، همینقدر که میریزه همینقدر هم برمیگرده. اصلا من تازه کاری هم ندارم که اینجاها ببینید، اینجاها میاد واگرایی میزنه، مجددا میریزه. تازه ما اینا هم نمیخوایم وارد معامله بشیم. یعنی اگه بعضا ما در همین نوایی هم بخوایم تو بریک بلاک اینا مجددا سلر باشیم، به هر دلیلی استاپ هم بخوریم، کال مارجین که نمیشیم، نه تا استاپ خوردیم دیگه، یه دونه استاپ اینجا میخوریم، هیچ اشکالی نداره. میاد اینجا با واگرایی ما وارد معامله میشیم. زود ستاپ هایی داریم که خیلی قشنگ میتونیم سریع همون روز استاپ رو جبران کنیم. اصلا در مارکت نگرانی نباید داشته باشیم، چون ستاپ و استراتژی داریم. در روز سه‌شنبه همونطور که اینجا مشاهده میکنید، دوباره مجددا اینجا نگاه کنید بزرگواران، میاد یک واگرایی میزنه. ببین اصلا ما میگیم تازه شما اینا خلاف رونده، نخواستی بگیرید نگیرید. ببین چقدر ستاپ توی این مارکت هست. ببین همه رو صادقانه دارم بهتون میگم. اینجا نگاه کنید، همینجا نگاه کنید دوستان، این هم کمر واگرایی منه، میاد تا کمر واگرایی من، ریزه نمیخواد بگیرید. اما همین کمر واگرایی رو به عنوان یک ناحیه مهم برای خود در نظر بگیر. اینجا میاد دوباره مجددا ببین چنج آف کاراکتر میزنه. اینجا من چنج دارم چون روند نزولیه. اینجا ایندیوسمنت من تاچ میشه، به من لو میده. خوب نگاه کنید، اینجا من این نکته رو برم خیلی آموزشی میتونه برای شما عزیزان باشه. روند من نزولیه، همونطور که این روز سه‌شنبه شده، کلا روند از بالا مشخص نزولی. اینجا میره بالا میاد پایین، کف از کف قبلی، اینجا میشه ایندیوسمنت. در روندهای نزولی ما ایندیوسمنت از سقف میندازیم. این مال دیروزه، خوب نگاه کنید. پس اون دوشنبه پرپیش خمو با سود بستیم، اینم روز سه‌شنبه. اینجا نگاه کنید، یک دونه ایندیوس، یک دونه لو من اینجا میده. خب میره بالا میاد پایین، اینجا لو من رید میشه. ببین دقیقاً میاد رید میشه، بعد اینجا باز دوباره میاد رید. اینا همه داره رید میشه، اینا همه داره رید میشه. اینجا میاد دوباره با بدنه میشکنه، میشه BOS من، روند نزولی. خب من تو بریک بلاکش باید بیام سل بگیرم دیگه. این بریک بلاک منه دیگه. ببین این من اینو بذارم، این سقف هم اینجا براتون بذارم. اینجا من باید بیام تو بریک بلاک وارد چی بشم؟ سل بشم دیگه. آیا من تاییدیه میدرسن؟ پر قدرت داره میاد میشکنه. خداحافظ شما اصلا دیگه وقتی که بریک بلاکت با بدنه پی آی ایندیوسمنت و شکست، خداحافظی کن باش. تمام. اینجا ایندیوسمنت منه، این آیه ایندیوسمنت منه، شکست. تمام. اینجا نایه پی آی منه، این نایه پی آی منه. اینجا رو میاد تازه باز دوباره چیکار میکنه؟ پر قدرت با بدنه میشکنه، کاری بهش ندارم، میشکنه. وقتی که قیمت داره اینجوری پر قدرت میاد بالا، آقا این دیگه چنج داد. وقتی چنج میزنه این کف من میشه دوباره لو دیگه. ببین این کف من میشه چی؟ میشه لو دوباره. اینجا میشه لو، باز دوباره اینجا شروع میکنه به ریزش کردن. حالا یک نکته بهتون بگم، ببینید دوستان بزرگواران، اینجا اومد چنج آف کارتش رو گرفت زد. اینجا دقیقاً میاد چنج آف کارتش دقیقاً میاد میزنه. حالا اینجا دیگه من هیچ نایه پی آی علاوه 5 دقیقه اینجا ندارم. این پی آی مربوط به این چنج آف کارتر که من فعلا کاری بهش ندارم. اینجا من چیزی خاصی ازش ندارم. مارکت اینجا میاد درجا میزنه. حواستون باشه اینجا نایه کمر واگرایی منه، چنج زده شده. خب حالا من باید چیکار کنم؟ اینجا نگاه کنید، هرچی هم قیمت میاد بالا، آرساش بالا 70 نمیاد. آیا من میتونم اینجا وارد معامله بشم؟ آیا در یک دقیقه من میتونم اینجا وارد معامله بشم؟ من همین قسمت رو میرم توی یک دقیقه برای شما عزیزان تحلیل میکنم. ما 2 تا تایم فریم داریم دیگه، اینو بارها خدمتتون عرض کردم. اما اینجا نگاه کنید، همونطور که اینجا مشاهده میکنید دقیقاً قیمت اینجا میاد ایندیوسمنت داره در یک دقیقش، اینجا میاد ایندیوسمنت تاچ میشه. خوب نگاه کنید، اینجا میاد پر قدرت
BOS میزنه، اینجا میاد پرقدرت BOS میزنه، این BOS منه. سری بلافاصله لوی من اینجا چی میشه؟ کانفرم میشه. من رنگشم میام قرمز زرد میکنم که شما از آنم قشنگ ببینید. اینجا نگاه کنید پرقدرت میاد میشکنه، اینجا میاد میشکنه. اینجا به من چی داد؟ CHOCH. چرا؟ چون اینجا های داشتم دیگه، BOS داشتم. ببینید اینجا من BOS داشتم، اینجا ایندیوسمنت من بود، تاچ شد های من، اینجا پرقدرت شکست و اینجا شد لوی من. پس پرقدرت میاد یک چنج آف کاراکتر میزنه، این پرقدرت میاد میزنه، همون چیزی که در 5 دقیقه به شما دادم. وقتی ما در 5 دقیقه چیزی گیرمون نمیاد، نایه خوبی به ما نمیده مثل روز دوشنبه، میایم تو 1 دقیقه، چون ما مولتی تایم داریم کار میکنیم. ببینید اینا قلقای مارکته. اگه تو اون تایم چیزی گیرت نیامد، تایم فریم بچرخونیدش. میام تو 1 دقیقه، میدونم که روند من صعودی شده. حالا کاری ندارم که حالا اینجا 200 آمده پایین، باز 200 رفته بالا. خب اینجا روند من صعودی شده. آیا من میتونم خلاف روند یه تیپی 1 بگیرم؟ ببین به شرطی که علائمشو ببینم. اینجا میاد چنج آف کاراکتر میزنه، پرقدرت. وقتی چنج آف کاراکتر میزنه، بالاترین قیمت من میشه اینجا در نهایت 1 دقیقه. خوب نگاه کنید، همینجا رو میام پی آی برای خودم چیکار میکنم؟ رسم میکنم. این پی آی 1 دقیقه منه، رنگش هم قرمز میذارم. دقیقاً اینجا می‌نویسم پی آی 1 دقیقه. این خدمت شما هست. دوباره میاد تو 1 دقیقه. همونطور که اینجا مشاهده میکنید یک کف پرقدرت شکسته میشه. اگر من همینجا بیام تو همین شکست این کف، همین کف هم اگه نگاه کنید باز با FVG داره میشکنه، باز داره با FVG میشکنه بزرگواران. خوب نگاه کنید، دقت. یک اوردر سل اینجا داشتم، یک شکست کف اینجا دارم. اگه من اینجا ورود کنم، استاپم بالا بیام بذارم، یک تیپی تا همین کف خودش بخوام بگیرم، چقدر بهم میده؟ آقا خلاف رونده، اصلا یکو بگیر. یک میشه کجا؟ میشه اینجا. نده بهتون. چنج آف کاراکتر داشتم، الکی نمیام بگیرم که. چنج داشتم، اوردرهای سل خوبی دیدم، ضعف رو دیدم در اینجا. در پی آی من یک کف شکسته شده، اما تو این پی آی من نیامد استاپا رو جمع بکنه، اما برگشت. این مارکت همینه، همیشه از یک الگوی خاص تبعیت نمیکنه بزرگواران، نمیکنه. ببینید اینجا میاد میشکنه و بعد چیکار میکنه؟ شروع میکنه به ریزش کردن. و بعد این هم تیپی 1 شما در روز دوشنبه. حالا تازه اینجا نگاه کنید دیگه، حالا بعد مارکت یک دفعی شروع میکنه به یک ریزش بسیار بسیار وحشتناک که اصلا از همونجا انگار فنر ریزش طلا در اومد. ما یکو گرفتیم بستیم، ما دیگه دنبال اینها نیستیم. اینها دیگه چون خلاف رونده باید قاعده رعایت کنیم. نه اینکه الان اومده شه گرفته بگیم به به بچه‌ها تیپی در رو گرفتیم. نه ما از این کارا نمی‌کنیم. اما اینجا در ادامه دوباره میاد چنج. نه چقدر چنج تو چنج داریم. اینا مسلما سوالات شما عزیزان. من به خاطر همین این ویدیو رو به احترام شما عزیزان در همین روزهای چالشی میام ضبط میکنم که بگم آقا این روزها برای ما هم هست. اما وقتی میاد توی پی آی من اینجا که چنج آف کاراکتر، اینجا دیگه میشه پی آی 5 دقیقه من. وقتی چنج زده میشه، اینجا میشه دوباره سقف من در 5 دقیقه. حالا من اینجا دیگه توپکشو نمیذارم، اینجا میشه پی آی 5 دقیقه من. اینجا دقیقاً همون جایی که اومد در تایم فریم 5 دقیقه پرقدرت ریخت، خیلی خیلی اومد بالای 5 دقیقه، با اینکه تو 5 دقیقه هم یک بیوسی برای ما تشکیل داد، یک بیوس کاملا ضعیف، ولی چنج آف کاراکتر برای ما عذرخواهی میکنم، یک چنج اینجا برای ما اومد، برای ما زد دقیقاً با بدن. اینجا شادو داره و این شادو دیگه اومد با بدنه زده شد، یعنی اینجا ریدو دقیقاً رد کرد، اومد اینجا زد و بعد بلافاصله شروع کرد به ریزش کردن که من همونجا تو کانالم گذاشتیم برای بچه‌ها، گفتیم آقا اینجا سلشو بگیرید، اینجا ضعیفه، این شکست مشخص ضعیفه. این همون مبحث عرضه و تقاضاست که اگه یاد داشته باشید اینجاست که دیگه وارد سهم میشیم و این رشد رو از دست نمیدیم. این رشد مدیون این ریزشه. این رشدها به خودی خود به وجود نمیاد بزرگواران، به وجود نمیاد. مارکت فقط نباید اینجا رو نگاه کنم، یک عقبه‌ای داره. عقبه تایم فریم روزانه و 4 ساعت و هفتگیمون نیست، عقبه چند ساعت گذشته مارکته. اینجا همون جایی که بچه‌ها گفتیم آقا بگیرین سرتون رو، این چنج آف کاراکتر چنج نیست، این داره ما رو اذیت میکنه. و بعد شد این، حالا من خودم اینجا تیپی 2 بستم، با هم میرفتم سر کلاس، اما دانشجوی من خدا رو شکر
اون شب حتی یک پراپ هم پاس شد با همین ریزش، جای شوکش باقی که داخل کانال تلگرام با شما عزیزان به اشتراک گذاشتیم و این ریزش به وجود اومد. حالا حتی شما اگه ریزش هم نگرفته باشین، در این روزهایی که بازار میاد به شما چنج آف کاراکتر میزنه، شماها ضررهای بسیار بسیار کمتری رو میتونید متحمل بشید. چرا؟ چون شما باید تاییدیه داشته باشید. گرفتن تاییدیه بسیار بسیار مهمه، بسیار بسیار مهمه. اگر من اینجا نایه بریک بلاک دارم، اینجا نایه بریک بلاک هم هستش، این نایه بریک بلاک منه دیگه، من اینجا نشکسته. خب کدوم کف من اینجا شکست که من اینجا بخوام سل بگیرم؟ ببین اینجا میاد میره بالا یک کف، میره بالا یک کف. ببین کدوم کف من در تایم بریک بلاک 5 دقیقه من شکسته شده؟ این یک کف. خودتون نگاه کنید ببینید. بعد اینجا این لگی که ایندیوسمنتش اینجاست، پیایش اینجاست دیگه، من این نوایی نباید ترید داشته باشم. ببینید شما فکر میکنید مثلا چرا دانشجوی ما اینجا استاپ های بسیار بسیار کمی میخورن؟ به خاطری که بارها گفتم فرقی نمیکنه دانشجو، شما همتون برای من عزیزین. هیچ من دوست نداشتم از ادبیات استفاده کنم، عذرخواهی میکنم، چون به خودم دیگه قول داده بودم اصلا تفکیک بینتون قائل نشم، از دهنم پرید، بازم عذرخواهی میکنم، ببخشید. خیلی هم حواسم بود که در طول مطالب اصلا به این ادبیات اشاره نکنم، چون همه شما برای من به یک چشم هیچ فرقی نمیکنه. اینجا نکنید بزرگواران، دقیقاً اینجا شکستی من نداشتم و اینجا بریک بلاک من دیگه عمل نمیکنه، پرواز میکنه میره بالا. اینجا نه ایندیوسمنتی دارم نه پیایی دارم. کجا منتظرشم؟ اینجا منتظرشم قیمت واکنش نشون بده. چرا از همینجا میریزه؟ چرا از اینجا نمیریزه؟ این نشون میده که استراتژی درست داره عمل میکنه. هر هفته دارم براتون تمرین میذارم، اینا تکرار نیست، اینا انگیزه و قوت قلبه. بعضی ستاپ ها اگه یک فیلم ازش گذاشته میشه، یعنی این ستاپ زیاد تو مارکت رخ نمیده. از اون ستاپ ها دوری کنید. یه نکته بهتون بگم، بریم تو چارت طلا. اینقدر چارتمون شلوغ پلوغه اینجا. بریم بچه‌ها، حالا اینا چون بحث آموزشی داره چارت من اینجوریه. اینجا نگاه کنید، اینجا دقیقاً اگه خاطرتون باشه ما بیت کوین رو گذاشتیم اینجا هم 4 ساعته طلاست. حالا این رو ما توی قبلا هم اشاره کرده بودم، حالا توی یوتیوب فکر می‌کنم اشاره نکرده بودم. اینجا نکنید دقیقاً از جایی که مارکت دیگه، حالا اگه من بخوام بگم از اینجا دیگه، چون اینا همگرای از اینجا دیگه داره قشنگ واگرش داره دقیقاً میره از همینجا. ببین هر چی عذرخواهی می‌کنم، من این رو بکشم بعد درستش می‌کنم دیگه. اینجا این رو هم بکشم بعد دیگه الان برای شما عزیزان من اینجا به اشتراک میذارم. دوباره اینا رو هیدنش کنم، عذرخواهی میکنم. اینجا نگاه کنید بچه‌ها، حالا اینجا دیگه پاک شد. اینجا ما واگرایی داریم، اینجا هم واگرایی داریم. کمر این واگرایی های ما میفته اینجاها، دقیقاً اینجاها داره میفته. حواستون به طلا باشه، خیلی مهمه. نمیگم تا اینجا قرار حتما بریزه، میتونه بریزه. این واگرایی که در 4 ساعته داره زده میشه به شدت برای ما ارزشمنده. هیچ کفی رو اینجا تا حالا ندیده. اولین کفی که میتونیم ببینید دقیقاً همین قسمت 2860 مونه. ما همین تحلیل هم واسه بیت کوین داشتیم. اینجا خدمتتون بگم، بریم سراغ بیت کوین. اینم بیت کوین، نگاه کنید بچه‌ها. حالا که زمان ویدیو زیاد شد عذرخواهی میکنم، اینا با سرمایه های شما بازی نمیشه. حداقل اینقدر اینجا ستاپ های نابی بهتون گفتم که انشالله به امید خدا سود کنید و ما رو دعا بفرمایید. همین دعای شما برای ما میلیارد میلیارد ارزش داره. اینجا نگاه کنید عزیزان، RSI بالای 70 بالای 70. اینجا دیگه میاد پر قدرت. حالا یک نوسان بسیار شدیدی رو در مارکت ما داریم. اینجا دقیقاً دوباره بالای 70، اینجا دیگه بالای 70 نمیاد. این هر چی میاد دیگه نمیاد. بهتون گفتم اولین کمر اینجاها من براتون کشیده بودم. این خطایی که بارها برای شما عزیزان من کشیدم، بارها کشیدم برای شما عزیزان. فیلمش هم موجوده در کانال تلگرام، دیشب دوباره تکرارش کردم، گفتم این دقیقاً تا اینجا باید بیاد. قیمت کجا بود؟ اینجاها بود، 107,000 بود، 108,000 بود. اینها، این تحلیل ها رو جدی بگیرید، اینا خیلی مهمه عزیزان. این تا کجا میاد؟ فوق العاده است، فوق العاده است. هنوز هم اینجاها من باید تاییدیه برگشت ببینم. حتی شما از همین ستاب واگرایی در بلند مدت برای اثبات، برای هولد کردن
ارزهای دیجیتالتون میتونید استفاده کنید. انشالله که همیشه موفق باشید. حمایت، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. حمایت کنید که انشالله منم انرژی بگیرم بازم از این ویدیوی ناب برای شما عزیزان ناب خودم بذارم. بدرود، خدا نگهدار شما.